اگه طعم و بوی مرغ رو دوست نداری با این راهکار عاشقش میشی. روی مرغ‌هایی که تو قابلمه ریختین آب بریزین. اجازه بدین 5 دقیقه بجوشه. آب قابلمه رو دور بریزین. دوباره آب اضافه کنین. 1 عدد پیاز، 1 عدد فلفل دلمه‌ای، نمک، زردچوبه بریزین. درشو ببندین 1 رو بجوشه. مرغ‌ها رو از قابلمه خارج کنین. لطفاً دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید تا آموزش‌های جدیدمون رو از دست ندید. داخل تاب مقداری کره، مقداری روغن بریزین. کمی که داغ شد مرغ‌ها رو بچینین. دو طرفشون رو سرخ کنید. بعد از تابه خارج کنید. لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب حمایتمون کنید. 1 عدد پیاز خلالی شده رو داخل همون تابه بریزین و تفت بدین. 2 حبه سیر، کمی زردچوبه، یک قاشق غذاخوری رب گوجه اضافه و مخلوط کنید. دو پیمونه آب مرغ، دو تیکه چوب دارچین اضافه کنید. وقتی به جوش اومد کمی فلفل سیاه، پاپریکا بریزین. مرغ‌ها رو بچینین. مقداری عصاره زعفرون، آب نصف لیمو ترش تازه بریزین. درشو ببندید و 1 ساعت زمان بدید تا جا بیفته. اگه این آموزش رو دوست داشتین، ویدیوهای جالب تری هم تو کانالمون داریم که پیشنهاد میکنم حتما ببینین. با این ریزه کاری ها مرغتون خوش‌طعم و معرکه میشه. نوش جان.